یه وقتایی بچه ما توی مهمونی نمیتونه خوب صحبت بکنه، یا شعری که بلد هست رو یادش میره و نمیتونه خوب بخونه، یا شاید امتحانش رو خوب نداده، توی ورزش موفق نبوده، یا با دوستش قهر کرده. توی این شرایط معمولا 2 تا فکر میاد تو ذهن بچه ها. یکی اینه که من اینا رو بلد نیستم و باید یاد بگیرم، نگاه به بقیه بکنم، ببینم چیکار دارم میکنم و شبیه اونا انجام بدم. و گاهی وقتا فکر منفی میاد و اونم شبیه اینه که من خوب نیستم، من به درد نخورم، من ضعیفم، من شکست خوردم، من خنگم یا باهوش نیستم. من میخوام در مورد 2 تا ستون مهم تربیت، یعنی اعتماد به نفس و عزت نفس صحبت بکنم. این 2 تا رو تعریف کنم، مثال بزنم و راهکارهایی که میتونیم به این 2 تا برسیم در مورد بچه هامون رو بگم خدمتتون. پس ویدیو رو با من همراه باشین. درود، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم در مورد موضوع اعتماد به نفس و عزت نفس در بچه ها صحبت بکنیم. کلمه اعتماد به نفس و عزت نفس هر دوتاشون عربی هستند و ترجمه کلمات اعتماد به نفس self confidence و عزت نفس self esteem. اعتماد به نفس یعنی که چقدر خودم رو باور دارم، چقدر توانایی های خودم رو باور دارم و میدونم که این کارها رو، این توانایی ها رو میتونم انجام بدم. و عزت نفس احساس ارزشمندی هستش، یعنی اینکه چقدر به خودم احترام میذارم. برای اینکه تفاوت این 2 تا رو بهتر متوجه بشیم اینه که بدونیم وقتی از عزت نفس صحبت میکنیم، یعنی احساس ارزشمندی، یعنی بچه ما توی تربیت ما تونستیم بهش احساسات مثبتمون رو ابراز بکنیم و به اون گفتیم که تو یک موجود ارزشمندی هستی. و در اعتماد به نفس یعنی اینکه ما تونستیم با رفتارها و کامنت هامون به بچه‌مون بگیم که تو میتونی این کارها رو انجام بدی و توانمندی. پس در عزت نفس از یک احساس درونی تری داریم صحبت میکنیم و در اعتماد به نفس از یک رفتارها، اکت و تجربه فرزندمون داریم صحبت میکنیم که ما آیا تونستیم در اون تجربه ها بهش این پیام رو بدیم که تو توانمند هستی یا نه. زمانی که بچه ما تو مهمونی نمیتونه خوب صحبت بکنه و به این فکر میکنه که من باید یاد بگیرم، ببینم مثلا اون دوستم چجوری این شعر رو خون، اون دوستم یا خواهر و برادرم چطوری سلام علیک کرد، چطوری صحبت کرد، یعنی اینکه داره ستونهای اعتماد به نفسش شکل میگیره. و وقتی که اون افکار منفی میاد تو ذهنش، افکاری که من خوب نیستم، من به درد نخورم، من باهوش نیستم، من خنگم، من شکست خورده هستم، یا من با این جمع فاصله دارم، اونا میتونن و من نمیتونم، یعنی اینکه به احتمال زیاد عزت نفس بچه ما به اندازه کافی شکل نگرفته، احساس ارزشمندی در اون به اندازه کافی شکل نگرفته. مطالعات روانشناختی میگن که وقتی که ما میتونیم در رفتارها و پیامهامون به بچه ها نشون بدیم که تو توانمند هستی، اعتماد به نفس شکل میگیره. و وقتی که نمیتونیم با احساساتمون و رفتارهامون به بچه هامون نشون بدیم که تو ارزشمند هستی، حتی اگر اشتباه کنی، حتی اگر کاری رو درست و خوب و به اندازه انجام ندی، عزت نفس به اندازه کافی شکل نمیگیره. پس تا اینجای ویدیو ما متوجه شدیم که اگر بخوایم عزت نفس در بچه ها به اندازه کافی شکل بگیره، باید دست از سختگیری، پرفکشنیستی، کمالگرایی برداریم. وقتی زیاد از بچه هامون ایراد میگیریم، در بچه های ما باوری ایجاد میشه که من به اندازه کافی خوب و ارزشمند نیستم، من نقص و ایرادهایی دارم، برای این نقص و ایرادها باید خجالت بکشم، برای اینها احتمالاً احساس بی‌ارزشی رو تجربه میکنم و خیلی وقتا دچار احساس طرد میشم، یعنی از جمع فاصله میگیرم چون به اندازه کافی خودم رو خوب نمیدونم. خب حالا از شما سوال میکنم کدوم یکی از این 2 تا مهمتر و تاثیرگذارترن؟ توی کتابی میخوندم که نوشته بود عزت نفس ریشه اعتماد به نفسه. به نظر منم اگه بخوایم این 2 تا رو به ساختمون تشبیه کنیم، میتونیم بگیم فونداسیون ساختمون
عزت نفسه و بر روی فونداسیون ستونهای محکمی که ما قراره بذاریم میشن اعتماد به نفس فرزندمون. من به تجربه توی مراجعینم دیدم هر دوی اینها اگر نباشه آسیب میزنه، ولی بچه هایی که اعتماد به نفس کافی رو دارن، 3 تا 4 تا 5 تا مهارت رو به خوبی دارن انجام میدن، ولی عزت نفس کمتری دارن، معمولاً خوشحال نیستن، راضی نیستن و اون عملکرد خودشون رو اونجوری که من و شما میبینیم خودشون اصلا نمیبینن. من احساس میکنم که درد و رنجی که توی عزت نفس اگر شکل نگیره وجود داره بیشتر از اعتماد به نفس هست. نمیدونم با من موافق هستین یا نه؟ خب من در ادامه میخوام 10 تا راهکار رو بگم برای اینکه عزت نفس در بچه هامون شکل بگیره و در انتها در مورد اعتماد به نفس صحبت میکنیم. قبل از اینکه بریم سراغ راهکارها، طبق آماری که یوتیوب به ما میده حدوداً 50% از شما عزیزانی که ویدیوها رو میبینید سابسکرایب یا عضو نیستید. شما میتونید با فشار دادن دکمه کنار لوگوی همراه همیشگی ما باشید. به پلیلیست دسترسی دارید و میتونید ویدیوهایی که در زمینه کودک، نوجوان، زن و شوهر و مهارت‌های زندگی هست رو مشاهده بکنید. اگر این ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید لایک کنید، برای من کامنت بذارید و برای دوستاتون شیر بکنید. متشکرم. بریم سراغ راهکارها. اولین راهکار برای اینکه عزت نفس در بچه هامون شکل بگیره پذیرش بی قید و شرط هست. یعنی اینکه ما به بچه هامون نشون بدیم و این پیام رو از ما بگیرن که حتی اگر شبیه ما رفتار نکنن و فکر نکنن ما دوستشون داریم. پس اگر نمرت اون چیزی نشه که من میخوام، اگر در دوستیابی اون چیزی نباشی که من میخوام، اگر غذاتو نخوری باز هم برای من محترمی و دوست دارم. مورد دوم تقویت احساس ارزشمندی هستش. یعنی صرفاً به خاطر اینکه یک انسان هستی من دوستت دارم، پس فقط به خاطر اینکه شبیه من و دستورات من داری عمل میکنی بهت احترام نمیذارم. حتی اگه اون کارام انجام نشه باز هم تو برای من ارزشمندی. مورد سوم تشویق به خودآگاهی هستش. وقتی ما نقاط مثبت و منفی خودمون رو، ما آدم‌ها وقتی اون رو نسبت به شناخت پیدا می‌کنیم متوجه میشیم که نیاز نیستش که بابت نقاط ضعفمون احساس بی‌ارزشی داشته باشیم و این خیلی طبیعیه که یه انسان مجموعی از نقاط قوت و ضعف هستش. پس به ورژن بهتر بودن خودمون فکر می‌کنیم، ولی بابت اون نقاط ضعف قرار نیستش که احساس بی‌ارزشی بکنیم. شماره 4، مورد 4، آموزش مدیریت احساسات هستش. وقتی که احساساتمون رو بتونیم تجربه بکنیم و آموزش بدیم به بچه‌ها بدونن که هر انسانی عصبانی میشه، ناراحت میشه، دلخور میشه و احساسات مختلف رو میترسه، احساسات مختلف رو تجربه میکنه و البته یاد بگیریم که مثلا احساس عصبانیت طبیعیه، نباید خودتو سرزنش بکنی، ولی باید یاد بگیری که اونو مدیریت بکنی که تبدیل به یک رفتار پرخاشگرانه نشه. پس بعد از اینکه این مهارت رو یاد میگیریم دیگه خودمون رو سرزنش نمیکنیم، بلکه مدیریت احساسات رو یاد میگیریم و میدونیم که یک موجود ارزشمندی هستیم. مورد بعدی حمایت از تلاش هست، نه فقط نتیجه. یعنی که من به خاطر زحمت کشیدن تو رو دوست دارم و خیلی برام قابل احترام هستی، خیلی نتیجه رو بهش تمرکز نمی کنیم. پس از این به بعد تلاشات رو میبینم و براشون پیام و کامنت مثبت دارم. مورد بعدی مقایسه نکردن هست. یه جایی که ما آدم ها با هم مقایسه میشیم خیلی حس ناخوشایند و بی‌ارزشی به ما میده. اون جایی که فکر میکنیم کافی نیستیم، خوب نیستیم، به درد نخوریم و شروع میکنیم به سرزنش کردن خودمون. پس از همین الان اگر شما جزو پدر مادرایی بودید که مقایسه میکردید برای اینکه به بچه ها انگیزه بدید، شبیه خواهرت چرا درس نمیخونی، مثل برادرت چرا منظم نیستی، مثل دوستت چرا 2 تا ورزش رو انجام نمیدی، برای انگیزه گرفتن معمولا ما از این گزینه استفاده میکنیم ولی حس بی‌ارزشی به بچه هامون میدیم. از این به بعد ممنون. مورد بعدی
پذیرش اشتباه هست. خیلی مهمه که بچه‌های ما توی محیطی بزرگ بشن که احساس امنیت بکنن و اشتباهاشون رو خیلی راحت بیان به من و شما پدر و مادر بگن و بدونن که ما قراره راجع به اشتباهاشون بشینیم با هم صحبت بکنیم. پس از این به بعد قراره که راجع به اشتباههای بچه‌هامون با هم بشینیم صحبت بکنیم و به جای سرزنش بهشون بگیم چه کاری الان میتونی انجام بدی برای که اون اشتباه رو حل بکنی. مورد بعدی تقویت مهارت حل مسئله هست. وقتی که بچه‌های ما یاد بگیرن مشکلات کوچیک و بزرگشون رو بهش فکر بکنن و حلش بکنن، احساس بهتری دارن نسبت به خودشون، احساس ارزشمندی دارن. پس به جای اینکه سرزنشت بکنم، تحقیرت بکنم، تهدید یا تنبیهت بکنم، از این به بعد میتونم با تو صحبت بکنم راجع به مشکلاتی که پیش اومده، راجع به مثلا قهری که با دوستت کردی، راجع به نمرت که پایین شده، راجع به مشکلی که با خواهر و برادرت داری. این مشکلات کوچیک روزمره رو با هم حرف بزنیم و راجع بهشون راهکار پیدا بکنیم و وقتی که تو حلش میکنی احساس ارزشمندی بیشتری داری. کار دیگه ای که میتونیم بکنیم تا بچه هامون احساس ارزشمندی بیشتری داشته باشن، الگو برداری از رفتار ما هستش. یعنی بچه ها دارن میبینن ما به عنوان پدر و مادر چقدر به خودمون احترام میذاریم، چقدر اشتباههای خودمون رو میبخشیم. پس اگر قراره که الگوی خوبی برای بچه‌م باشم، باید عزت نفس خودم رو حفظ بکنم و اگر نداشتم و پدر مادرم نتونستن برای من ایجاد بکنن، خودم براش اقدام میکنم. و مورد آخر تشویق به فعالیت‌های متنوع هستش. وقتی بچه‌های ما تجربه میکنن فعالیت‌های مختلف رو، میتونن توانمندی‌ها و استعداداشون رو کشف بکنن و طی کشف اون استعدادها احساس ارزشمندی بیشتری رو دارن تجربه میکنن. وقتی از فعالیت‌ها صحبت میکنیم، منظورمون یه کارهای خیلی عجیب و غریب نیست. همین مهارت‌ها، همین کارهای فعالیت‌های روزمره و دم دستیه. بچه ما اون ابتدای 2-3 سالگی میتونه قاشق رو خودش برداره، میتونه بند کفشش رو ببنده، میتونه یه چیزی رو گره بزنه، پاپیون بزنه، بشقابی رو برداره، استکانی رو بشوره، مشقش رو بنویسه، مسئله ریاضیش رو حل بکنه، دوست پیدا بکنه، با دوستش آشتی بکنه، قهر میکنه یه زمانی و بعد دنبال حل مسئله هستش، از ما کمک میگیره، یا اینکه میتونه با خواهر برادرش مشکلاتش رو حل بکنه، وسایلش رو شیر بکنه. پس دارم از مهارت‌های خیلی دم دستی و روتین و روزمره صحبت میکنم. وقتی که این مهارت‌ها رو میتونه به خوبی دست از کمالگرایی و ایدئالگرایی برمی‌داریم، داریم از یک مهارت‌های کوچیک دم دستی صحبت می‌کنیم و بابت اونها حتما نیاز هست که کامنت مثبتی ما بهش بدیم تا هم احساس توانمندی بکنه و اعتماد به نفسش شکل بگیره و تحت تأثیر اونها به قول معروف معدل اونها، میانگین اونها بتونه سطح عزت نفسش رو هم بالا ببره. به شما داره ویدیویی پیشنهاد میشه که قبلا من در مورد اعتماد به نفس ضبط کرده بودم. من اونجا 10 تا راهکار رو میگم برای اینکه چطوری اعتماد به نفس در بچه‌های ما شکل بگیره. حتما این ویدیو رو ببینید.